بکوشتا من گفت پسر دخل بوم اصلا بیستی این کار نکنه من نکنه داره تموم میشه اون شب سیاه و طولانی، پایان گرفتین قصه به روزای طوفانی، دیواری که ساخته بودن از ترس و از کینه حالا شده آوار و دنیا داره میبینه. بیدار شدیم و خواب از سر این شهر پریده، خورشید اومده پرده شب رو دریده، ما دست به دست هم دادیم و شدیم یک ایران، جا موندن توی قصه آن شیطان ها و بدکاران. ضحاک قصه دیگه ماری رو دوشش نیست، جز زجه شکستش چیزی تو دستاش نیست. نور زد به تاریکی و دید رفتنی شد آخر، حرفای حبسه تو سینه گفتنی شد آخر. ایران دوباره نبضش تو دستای ما میزنه، این صبح روشن ما کابوس اهریمنه. تموم شد اون روزایی که لبخند بدغن بود، هر جا که میرفتی فقط حرف تبر زدن بود. حالا خیابونا پر از عطر آزادیه، سهم من و تو از وطن آغوش و شادیه. اونا که میخواستن ما رو تو قفس بکارن، حالا خودشون راهی واسه فرار ندارن. به نام خون پاکی که رو خاک ما ریخته شد، به نام اون که اسمش به تاریخ آویخته شد، قسم به نور که تاریکی دیگه موندنی نیست، حکایت سقوط دیو پنهان کردنی نیست.